салому дуруди бепоён нисори якояки шумо дӯстони гиромӣ, ҳамватанони азиз ва забономӯзони арҷуманд. ҳамаи шуморо ба эфирнавбати имрӯза дарси забони туркӣ барои навёдгирон дарси панҷум аст. хушомадед ва хайрамақдам мегӯем. садбарг салом алейкум, чӣ ҳол доред? Фарзандотон нағзан? Алейктон бар салом. Шукри худо хубем, тенҷем. Шумо нағзен, созем? Хушомаден. садбарг сеюм лайк. Ташаккур барои лайктон. саломату сарбаланд бошед. семя теҷе враси. Merhaba hocam, nasılsınız? Merhaba, iyiyim. Siz nasılsınız? İyi misiniz? Semya Tecevrasi, çorum like. Teşekkür ziyod baroy like. Va baroy omadanton minnatdor hastem. Sadbak Semya inca omaden. Semya Tecevrasi, iyiyim hocam. Teşekkür ederim. Rica ederim. Fikr mekunam efir nағзай. Ovoz meravad. Ovoz nағзай. Ekran khub namoyon hast. Semya Tecevrasi, Sadbak дидам шумо гирифтен, ман ҳам аз қафои шумо омадам. Sadbak ханда. Лолам алейкум закат. Салом ба ҳама. Алейкум бар салом. Хуш омаден. Хеш, хуш омаден. Семя Тежевраси, алейкум салом. Афаҷони Садаф, хуш омаден. Хоб лолам алейкум закат, панҷум лайк. Шумо ташаккури зиёд барои лайктон. Шукри худо хубем, тенҷем. Саломат бошен.
خب ساعت هم 7:12 شد. سینا جان سلام، چه خیلی نوازش شده. چو کردین پای سمیه مزدتون نبود چی؟ صدبار معلم شیر خورد استین مایده مایده معلم شیر خورد استین مایده یخنده میموند فهمیت نمز میکند می شیر منم خورم نه او بای سمیت تجربه رحمت افجان شکر خدا سوزیم تنجان شما سوزیم خوبین افجان صدبار معلم دسته خون ظرف شوشت استه چی نسته همون ترایده خدا کورا نگاه کرده استه خب کی باشد آغاز میکنیم درس امروزه را زبان ترکی برای نویادگیران. و در این درس باشد درباره روزهای هفته و درباره ماههای سال صحبت میکنیم، یعنی روزهای هفته در زبان ترکی چی میشوند و ماهها در زبان ترکی چی میشوند، اون را با هم میخونیم. دولا مالی زکات ما ناز گشتیم، خداوند ناز باشید همیشه. خب روزهای هفته در زبان ترکی: پازartesi پازartesi دوشنبه می شود. پازartesi دوشنبه می شود. مثل بسیاری از کشورهای دنیا، یعنی روز استراحت روز بازار است، روز کاری از روز دوشنبه آغاز می شود. یعنی در بعضی کشورها روز کاری روز یکشنبه است، جمعه و شنبه استراحت است. اما در بعضی کشورها چه کشوری ما و شما هست، روزی شنبه و یکشنبه استراحت است، دوشنبه روز کاری حساب می شود. بنابراین از روز دوشنبه در اینجا روز شماری شروع می شود. Pazartesi, Duşanbe, Salı, Salı, Seşembe, Çarşamba, Çarşamba, Çorşembe, Perşembe, Panşembe, Cuma, Cuma, به زبانی ترکی cumartesi, şanbe, pazar, yakşanbe. خب بعضی کلمه هاش در زبان تاجیکی مانندی دارد. زبان ترکی نگفته نماند که زبان ترکی از چند زبان بگیم عبارت است، شاید خطا نکنیم، یا اینکه به شکل دیگر بگیم در زبان ترکی بسیاری از کلمه های دیگر زبان ها موجود هستند. خاصتا زبان عربی موجود است، زبان فارسی موجود است، بعضی کلمه های زبان روسی موجود است، بعضی کلمه های زبان انگلیسی موجود است. بنابراین زبان عربی و فارسی زیاد هست در زبان ترکی. از همین جهت شما میبینید که مثلا هفته می شود، هفته، نگاه کنیم جمعه، چهارشنبه، پنجشنبه، پرشنبه، یعنی یک کم ترک تلفظشون فرق میکند، اما بگم که با زبان تاجیکی و فارسی خیلی نزدیکی دارد. دولا مالی زکات رنگ تاجیکی بده، من میدونم اگر نه. بله نه خیلی نزدیکه. انشالله که با اگر در کازان باشین، یعنی زبان تاتاری را اگر آموختید، فکر میکنید زبان ترکی را تیز یاد میگیرید.
کسی زبان ترکی تاتاری را میدونه شاید که بعضی کلمه‌های زبان ترکی را بفهمد، کسی زبان ترکی را میدونه شاید بعضی کلمه‌های تاتاری را نیز بفهمد. چخیلی که ازبک ها ترکی را میفهمند، ترک ها نیز ازبکی را کم بیش میفهمند. استاد من فکر میکنم که زبان ترکی از خود کردن خیلی آسان است. بله بله راست میگم. زبان ترکی من یعنی 100% بگم که همه زبان ها را 100% نمیدونم، اما یک کم بیش به همین زبان ها سر کار دارم، از جمله زبان انگلیسی، عربی، خط فارسی، زبان زبان روسی که سر کار دارم به همین زبان ها. از همه زبان آسان یادگیر گفتیم زبان روسی که دنی ممن بگیم ده، حالی ما پلیگلوت نیستیم که بگیم از همه زبان ها ده، از همه زبان آسان یادگیر در بین یمی 5-6 زبانی که ذکر کردم همین زبان ترکی آسان یادگیره. برای چی؟ به خاطر که به مثل زبان عربی زیر زبر ندارد که ما زیر زبر نیابیم مونده نتونیم، چون که در کتاب‌های زبان عربی زیر زبر نیست، وقتی که میخونی زیر زبر نیست، اما در ابتدایی بله دارن. و مثل زبان انگلیسی نیست که 2-3 حرف یک آواز بخونه. مثلا کلمه ب او حرف ک نوشته می شود، در اصل باید با اوک باید بخونی، اما بوک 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 خوانده می شود. در زبان ترکی بخونید، در زبان ترکی چیزی که نوشته شد پس خوانده می شود، چیزی که نوشته چیزی که خوانده نمیشه نیاز به نوشتنش نیست. فکرتون درسته سمیتجه بسیار آسان یاد گرفتنش. خواستن مثلا خیلی که تاجیکا روسیه میروند روسی را فقط گپزنیشه گراماتیکش نه، فقط گپزنیشه در مدت 1 ماه 2 ماه یاد میگیرن، اما وقتی که ترکیه بیاین در مدت 1 ماه یا 2 ماه الکی شما گپ زدن شروع میکنین، آغاز میکنین با یک شرط، با شرطی که در بین ترک ها باشین، یعنی با ترک ها چی داشته باشین، رفت آمد داشته باشین، صحبت داشته باشین. اما با مثل ما در یک دهه باشین، در یک کنج دهه باشین خیلی طول میکشه، مثلا شاید 1 سال زیاد طول بکشه. سمیت تجه برسی زبان روسی قین است گراماتیکش. بله بله زبان روسی به نهایت قین است. زبان روسی گپ زدنش آسان است اما گراماتیکش به نهایت قین است. حتی بعضی روزها را وقتی سوالشون میکنیم که یعنی همین جای گراماتیک را من نفهمیدم میرم میتونی فهمونده، یعنی با واسطه فیسبوک وقتی که گپ میزنیم میگن که если честно я тоже не понимаю. خودشون قائل میشن که من خدا گراماتیک را نمیفهمم، گراماتیک دشوار است. خب دسترخوانی بود. سلام علیکم، با سلام خوش آمده. لالا مالین زکات شما چیکار میکنید همه این زبان ها را میدونید؟ سوال قین مونده دین. من اخرانی کار میکنم که اپای خیش اخرانی کار میکنیم و در ساحه زبان آموزی بگیم کم ترک شوق داریم، به همون خاطر بگیم با گفتی اپای کزن میشناسیم، با گفتی اپای کزن که هم شاگردیم هم معلم، یعنی بعضی کورس ها داریم خودمون تعلیم میگیریم و بعضی اینا افیر ها داریم دیگران را مثلا میفهمونیم. حاضرش پاسبان کار میکنم، خلوار اخرانیک. لالا مالین زکات خیر سلام. چه خیلی لالا مالین زکات زیبا. سمیت جه رسی من با فکرم در 1 هفته از خود میکنم زبان ترکی را استاد. بله بله یک هفته هم زیاده انشالله که اگر مثل همین پزرتسی و چهارشنبه پنجشنبه جمعه باشه همین 3-4 روز کفایگی میکنه. در سرخانده با خدا را شکر استاد. شما چی هم دارین اکبر جان؟ خشما چیزای مفید. هفتم لایک. السلام علیکم سازین خوبین تنجین درستین بردارین بخواتین همه کسا و علیکم بسلام شکر خدا خوبین تنجین تشکر برای لایکتون خوش آمدین. سمیت جبرسی زیبا جان سازین خوبین فرزندانت خوبن در سرخانده با خدا را شکر استاد. شما چی حال دارین اکبر جان؟ سمیت خب اکنون
اکنون. اینها را اگر به شرط نو آموز باشین در اینجا نوشته گرفته باشین یا کسانی باشن که بدانین مثلا اینها را خب نیاز به نوشتن نیسته، فقط یک سوال جواب میکنیم. یعنی خب یک لحظه که علیشیر سعید سلام علیکم. علیکم سلام، خوش آمدین برادر علیشیر. چی حال دارین؟ خوبین؟ تنجین؟ خب اپای سمیت تجه سه شنبه چی میشوه؟ سه شنبه علیشیر سعید الحمد سوزین. سال بله سمیت تجه درست. دسترخوان زیبا. سوال قیمترین جمعه. جمعه چی میشه به زبان ترکی؟ اوچه سمیخون آدن سلام علیکم و سلام. اوچه سمیخون خوش آمدین. علیشیر سعید من نو آمدم انشالله درسات اشتراک میکنم. خوش آمدین علیشیر سعید، خوش آمدین. مرحمت کنین، اشتراک کنین. درسای روسی هست، انگلیسی هست، ترکی هست و در آینده نیز با دیگر زبان را نیت داریم. میتونین رایگان به پول آموزین، اشتراک کنین. وقتتون باشه در افیرها بیاین، وقتتون نباشه از روی ویدیو میتونید تماشا کنین، هر طرزی که شما دوست دارید. لاله معلم زکات شوهر من همه زبان را هر روز درس میخواند. بهترین، عالی، خیلی خوب. آچه میخوان همه کسی نغزین سازین معلم سازین. شکری خدا تنجه خوبه شما نغزین سازین. خوش آمدین. چیزای مفید استاد مرم بگین جواب میتیم. خوب مایلش. خب دسترخوان جواب نداد، فکر میکنم که مشغول هستن با فرزنداشون. چیزهای مفید. دوشنبه چی میشود؟ دوشنبه با زبان ترکی. اوچه میخوان شما میدونین ترکی را؟ چهارشنبه چی میشود اوچه میخوان با تاجیکی با ترکی؟ چهارشنبه با ترکی چی میشود؟ اپای سمیه تجه راسی یک شنبه چی میشود با زبان ترکی؟ یک شنبه اگر خیلی نویسه بهتر میشود، چون که هم ثبت میشود در اکران و هم من فراموش میکنم که کی را چی سوال دارم. مثلا اگر گفتیم که اپای سمیه تجه یک شنبه چی میشود، این خیلی نویسین که یک شنبه تیره مونین بعد ترکیش نویسین. چه میخوان خوش باشه سازیم رحمتی کلان. و چه میخوان نه نمیدونم لیوان گپش را خیر انشالله. اثر خود زیبا چی را نفهمیدم اثر گوین معلم مشغول باشین از پشت کار تاشین باز انشالله که چی میشه جا شما با سوالتان میتین عذرش اگر مشغول باشین غمتان نتین. خب سمیه تجه ورسی پزر یک شنبه درست بهترین. چیزای مفید پزر تسی شما را کدام روز پرسیده بودیم چیزای مفید. اگر یک تیره مونین بعد با ترجمهش نویسین خوب میشود تو که دیگران وقتی که نمیدونن یاد میکنن. یعنی سمیه تجه نوشتن که پزر یعنی یک شنبه میشه. بله پزر یک شنبه درست است. چیزای مفید پزر تسی دوشنبه. بله دوشنبه درست است. خب روزی چهارشنبه چی میشود؟ روزی چهارشنبه چی میشود؟ کی مینویسد؟ کی تیز مینویسد؟ خب هر کس نویسن برای که وقتی یک نفر میگیم انتظار میستیم که وای کی مینویسد. با تاجیکی میگیم شما با ترکی نویسین، با ترکی نویسین بعدن تیره تاجیکی نویسین. چهارشنبه با زبان ترکی. چهارشنبه با زبان ترکی. چه اسم میخوان یگان گپش رو نمیدونم لیکن هیچ گپ نداره. برای در اول ما ترجمهشون کرده بودیم. خب اینجا بعضی خودشون میدونن به ترجمه ما و وقتی گفتیم یک سوال جواب کنیم. چهارشنبه چهارشنبه بله چهارشنبه می شود.
тарзи бинем. Чаршанба, бале дуруст. Чаршанба. чоршанбе мешавад. лола малин закат чаршанба. Аммо с агар ше бошад, бале дурустай. чаршанба дурустай. очаи лола дуруст навиштем. дастархон зебо. чаршанба, чоршанбе, бале дуруст. панҷшанбе чӣ мешавад? панҷшанбе. чизҳои муфид, семияти ҳеҷа, дастархон, очаи лола. хуб, дигар нафаре ки паси парда ҳастанд, 8 нафар, касоне агар донанд, марҳамат нависанд. чизҳои муфид, чаршанба, чоршанбе. дуруст, беҳтарин. панҷшанбе чӣ мешавад? панҷшанбе. панҷшанбе. очаи сумайхон ҷумъа, ҷумъа будааст. бале, бале. ҷумъа, ҷумъа ҳаст. бале, дурустай. садбаг, садбаг ҳаминҷа ҳастен ё рафтен? ҳаминҷа бошен, камкам ҷавоб тен. очаи лола паршанбе. першанбе, першанбе. першанбе, паршанбе шуд. бале, дурусте. першанбе. семияти ҳеҷа, паршанбе, першанбе аст. чӣ гуне ки нав дастархон зебо навиштанд? першанбе. семияти ҳеҷа, першанбе. панҷшанбе мешавад. дуруст. чизҳои муфид, першанбе, панҷшанбе. дуруст. дуруст. чизҳои муфид, першанбе, панҷшанбе. бале, дуруст. хоб, шанбе чӣ мешавад? хоб, ҷумъаро очаи сумайхон гуфтанд. шанбе. шанбе. ба забони туркӣ чӣ мешавад? шанбе. семияти ҳеҷа бароси першанбе. дуруст. першанбе. першанбе. дуруст. шанбе чӣ мешавад акнун? хоб, алишер саидов навиштанд ҷумъартеси. бале, дуруст. фақат як тире монед, бо тарҷумаша бинависем, хуб мешавад. то ки дар оянда боз ягон кас бина ё ки ҳозирам ки бинанд, ягон касе ки аз рӯи комментария тарзи навиштша масалан бинада. тарҷума ва тарзи навишти туркида. ҷумъартеси шанбе. бале, дуруст. семияти ҳеҷа бароси алишер саидов. хеле хуб. хоб, якшанбе монда. якшанбе навиштен, ягон кас якшанберо навиштагӣ аст. якшанбе чӣ мешавад? дастархон зебо, ҷумъартеси шанбе. бале, дуруст. ҷумъартеси шанбе. якшанбе чӣ мешавад? чизҳои муфид, ҷумъартеси шанбе. бале, алишер саидов, пазар, якшанбе. дуруст. семияти ҳеҷа бароси пазар, якшанбе. дуруст, беҳтарин. хоб, инҳо ҳастанд рӯзҳои ҳафта дар забони туркӣ. акнун мегзарем ба моҳҳо. моҳҳо дар забони туркӣ. моҳҳо аз оҷак сал мешавад. оҷак. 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 оҷак январ. шубат.
شوبات، شوبات فورال. مارت، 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 مارت. نیسان، نیسان، نیسان اپریل. مایوس، مایوس، مایوس مای. هزیران، هزیران، هزیران ایون. تموز، تموز، تموز ایول. آگوستوس، آگوستوس، آگوستوس آگوست. ایلول، ایلول، لول، ایلول، ایلول. سنتیابر. اکیم، اکیم. اکتبر. Kasım, Kasım, Kasım. Aralık, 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 Dekabr. یک بار دیگه تکرار میکنیم به ترجمه. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık. خب خب چگونه که روزهای هفته در زبان تاجیکی کم بیش مانندی داشتند، ماها نیز در زبان تاجیکی ترکی کم بیش مانندی دارند، به مثل کلمه مثلا مرد، مرد. خب مای، مایز، یعنی یک کمتر فرق دارند اینها. آگوست، آگوستوس. خب به مثل همین ماها. اکنون با تاجیکی میخونیم، با ترکی ترجمه میکنیم. ینوار، اوجاک، فورال، شوبات، مارت، اپریل، نیسان، مای، مایس، ایون، هزیران، ایول، تموز، آگوست، آگوستوس، سنتیابر، ایلول، اکتبر، اکیم، نویابر، کاسم، دکابر، ارالاک. خب از همین 12 کلمه کو چند کلمه در ذهن شما ماندگی باشد؟ اپریل چی می شود؟ اپریل چی می شود؟ چیزهای مفید. این ترکی تماما آسان بوده کورس. بله ترکی آسانه، ترکی خیلی آسانه و خیلی فرصته که یاد بگیرین. خب فردوس مومینوف مرحبا. مرحبا فردوس مومینوف، خوش geldiniz. İlya Tecema گوش دارم. Teşekkür زیاد اپای دیلیا. Firdevs Moyunov iyi akşamlar. İyi akşamlar Firdevs Moyunov. Nasılsınız? İyiyiz. Siz nasılsınız? İyi misiniz? چیزهای مفید. نیسان، اپریل. بله نیسان اپریل می شود. خب سمیت هجه برسه نیسان. بله نیسان با یک اس نوشته می شود اگر خطا نکنم. بله اپای سمیت هجه نیسان با یک اس نوشته می شود. خب سنتیابر، سنتیابر به زبان ترکی چی می شود؟ سنتیابر. خب 3 نفرمون این ماها کیم بودن که در مردم رفتن یا که همین جانه؟ خب سمیت هجه برسی ایلول. بله درست. چیزهای مفید ایلول، سنتیابر. بله درست. تشکر زیاد.
Firdevs Moinov Eylül. Bale درست. Teşekkürler. دسترخوان زیبا ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık. Yani دسترخوان زیبا optimuş گرفتم خیلی. Yani جویا همشه. دسترخوان زیبا دیگه کامنتر ننویسین. دیگه کامنتر ننویسین. خدا کارو نگه کنین. میتوانین از افیرم برای خب سمیت تجیب رسی زیبا جان خونده. خب دکابر چی می شود؟ با زبان ترکی دکابر. دکابر با زبان ترکی. خب چیزای مفید نوشتن Aralık دکابر بله درست. Firdevs Moinov Aralık درست. سمیت تجیب رسی Aralık درست. بهترین. خب فورال چی می شود؟ فورال دسترخوان زیبا با فیلم آواز مونا رفت. گفتیم که دیگه کامنتر ننویسین. آوازهای کودکان هستن. کامنتر ننویسین. میتوانین از افیرم برین. خب Aralık دکابر. فورال رو یا اون کس نوشت تو حاضر نامده است. فورال با زبان ترکی چیزای مفید شوبات فورال بله درست. شوبات سمیت تجه ورسی شوبات فورال بله درست. خب تشکر از همتون برای حاضر جوابیتون، برای اشتراک در جواب دادن. یک بار دیگه میخونیم و برای آدمای نوآموز، نویادگیر وظیفه میدیم و همین افیر امروزه انجام مییابد. زیبا جان به خود برو. خیلی سلام علیکم همه کسی سازه خوبه. علیکم بر سلام. شکری خدا خوبیم تنجیم. شما نغزین اپای فیو خوش آمدین. خب کسانی که نوآموز هستند روزهای هفته را به زبان ترکی نویسین گیرین. حاضر در اکران روزهای هفته میستن. خیلی روزهای هفته را نویسین گیرین. خواهر رو معلم سازین. شکری خدا خوبیم تنجیم. شکر خوش آمدین. من آمدم تمام شد. خیلی دیرتر آمدین ده خیلی انا خب ثبت میشه. میتونی که با تکرار تماشاش کنین. روزهای هفته در اکران هستن. اگر نمایان نباشن خب پیشتر میاریم. اگر کسی اسکرین شات کردنی باشه میتونن اسکرین شات کنن. KVD Firdevs Moinov KVD نوشتن چی معنی داشته باشه KVD؟ Firdevs Moinov انگلیسی ترجمه چی میشه؟ انگلیسی کویت کی راستی نفهمیدمش.
اگر دیگر دوستان نفهمنش من روزی نفهمیدم این کلمه را. زیبا جان من شما را دور موندم امروز. اپای سمیه تجه в России اجازه سردار سیفان. انا میخوام اپای سمیه تجه کسی اگر اگون خطا کردگون چیکار را باوش همونه اپای سمیه تجه سردار سیف اجازه. خب چیزای مفید استاد من نه قضیه کرد افیر قد نکنین در برای که با ساعت 8 با افیر داریم زبان ترکی از کتاب استانبول اوشان ترکیه از حاضر که رفته سر این برای نو یادگیرا برای کسانی که نو می‌آموزن فکر میکنم که اینقدر کفایه است برای روزهای هفته خودش 7 کلمه باز ماه‌ها 12 کلمه میشود 19 کلمه میشود برای از یادگیریشون آسان شده کسی که نو یادگیرن. خب فیو رحمت دودرکا و خارکوی عزیز من چیزای مفید سلامت سربلند باشین اپای فیو چیزای مفید اپای فیو امروز بر جای شما من اشتراک کردم. بله دسترخوان زیبا اپا جان سمیه رحمت برای دور این دسته گل ها برای شما برای دو فیو چیزهای مفید شما هر روز بیاین ما خرسند نشویم. فیو میگه که چیزهای مفید شما هر روز بیاین ما خرسند نشویم. سمیه تجه زیبا جان خنده فیو بهترین چیز مفید اپای فیو اگر یگان افیر در بند نمونم میام انشالله اپا جان سنجا کودکام خوب کردن اک آزاد. خب فکر میکنم خیلی ایستاد کسی دیگه لازم بود نوشت یا اسکرین شات کرد خب کسی که دریافت نکنه میتونن که باز از آخر افیر تماشا کنن بنویسن بگیرن. پازارتسی وفق طرز خواندنش نمیخونیم. پازارتسی دوشنبه سالو سهشنبه چهارشنبه چهارشنبه پنجشنبه پنجشنبه جمعه جمارتسی شنبه پازار یکشنبه. خب ماها اجاک ینوار شوبات فевраль март نیسان اپریل مایس مای حزیران ایون تموز ایول آگوستوس آگوست ایلول سپتامبر اکیم اکتبر kasım noyabr aralık dekabr. خب اینجاش هم کانتر در اکران بسته کسی اگر خواهد نویسان که سمیه تجه زیبا جان رحمت برای دسته های گلتون فیو پگاه مکتب و صدیق جواب تفلامو کودکو گرفتن. پگاه صدیق جواب تلفن کودکو گرفتن. چیزای مفید ما اسکرین شات کردم خیلی خوب. سمیه تجه او نیکی خوشخود جواب تزه بودم فرمان بجان سمیه تجه واسه خنده فیو نه اگه باید بیایی چیزای مفید اگر نبیایی خفه میشیم. خب منتظرتونیم مرحمت کنید بیاین. به همین درس امروزه با پایان رسید. یگان پیشنهاد توصیه یگان چی گفتنی باشین مرحمت بفرمایید. اگر نباشه یگان پیشنهاد توصیه یگان چیز خب به همین افیر امروزه رو قطع میکنیم و ساعت 8 باز از کتاب استانبول yabancılar için Türkçe ders kitabı و میخونیم. چیزای مفید اپای فیو گپ نیست انشاءالله میام حتما. فیو زیبا جان معلم هم گوین که دو گیرک آمد نه شاید دیگرکش مختلف نظر دارم نه خیلی جایش که دیگرک نیست. همه انشاءالله کوشش کرده ایستن که با پیش برود. همه در لیسنسه پنجم ششم قرار دارم. این همین لیسنسه ده لیسنسه زینه پنجم یا که ششم زینه پنجم یا ششم. Я постараюсь это сделать, я могу это сделать. Тамано میکنیم که در همین
پنجم ششم زینه باشین هر یکی از شما. با فردوس میگفت گله گله نوشتین، شاید گله گله در نظر داشته باشین. پس اگر گله گله رو در نظر داشته باشین، گله گله گروش روز گفتنی هستیم براتون. فیو اگر کسی وعده کرد نبیایه من به سرش میرم. حرفای فیو گپ نیست. خب دوستان در همینجا خداحافظی میکنیم. تشکر از همتان برای اشتراکتان. موفق و مؤید سربلند باشین. خب کسانی که در افیل آینده یعنی بعد از 15 دقیقه میشه آمدنی باشن منتظر شونیم و تا درسی آینده را خداحافظی میکنیم. کسانی که وقت نداشته باشن یا وقتی خوابشان باشه پس خداحافظی میکنیم و گفتنی هستیم که ای مردم بیدار پناهتان به خدا، تا دیدن دیدار پناهتان به خدا. Я постараюсь это сделать. Да, я постараюсь это сделать.